خب وقتشه که بریم 2 نمونه از محصولات ایندور و آوتدور، یعنی 2K مگنت ماونت داخلی و آوتدور 1080p فضای باز و همچنین میای روتر وایرلس گتوی رو نصب و تست بکنیم. خب برای نصب تمام دیوایس های هوشمند شائومی باید نرم افزار میای هوم رو نصبش کرد. من فیلترش کردم، وصل کردم، تو گوگل پلی میای هوم رو نصبش کردم و الان وی پی ان رو قطع کردم، مجدد اپلیکیشن رو باز میکنم. خب اول اینکه یه قسمتی ما اینجا داریم که میتونیم از دیوایس رو بزنیم. بذاریم من اول اینو به برق وصلش بکنم. اینم اولش بگم احتمال داره یه بخشای طولانی بشه و من سرعت ویدیو رو اون قسمت ها زیاد میکنم که ویدیو کلی طولانی نشه. احتمال داره به ارور برخوریم که اونم باز ویدیو رو قطع میکنم، حلش میکنم و مجدد میام میگم که مشکل چی بود و چه جوری باید حلش کرد. خب اینو اول تا وصلش میکنیم یه صدایی میده. یه قسمت زیر اینجا داره که این رو در واقع مگنتش رو برمیداریم، اسکن رو میزنیم، این قسمت رو اسکن میکنیم. خب حالا دیگه میذاریمش اینجا. میگه که این کلید زیر اینجا رو باید فشار بدیم 3 ثانیه که ریست بشه. خب بعد ریست رو میزنیم. این کامل اسکن میکنه و در نهایت وصل میشه و الان میگه که وای فای اول باید ستاپ کنیم، وای فای رو وصل میکنیم، لوکیشن رو وصلش میکنیم، بعد به دوربین وصل میشه و در انتها میاد اینجا که این اپلیکیشن در واقع اینجا اضافه میشه. اینجا الان دوربین وصله. میتونیم الان کیفیتش هم ببینید که ما میتونیم الان این رو در واقع بذاریم روی آتو. کیفیتش رو میتونیم ویدیو کوالیتیش رو بذاریم 2K. میتونیم الان با اینجا ببینید که کیفیت دوربینش چه شکلیه. الان میبینید که داره دیتکت میکنه و لوازمی که روی اینجاست رو در واقع دیتکت میکنه. این کیفیت خروجیش رو اینجا میتونیم ضبطش بکنیم و حتی میتونیم عکس بگیریم و اینکه میتونیم اینجا گفتگوی 2 طرفش که قبلا صحبت کردیم اینجا میتونیم وصلش بکنیم. میبینید که صدا رفت و برگشت میره و برگرده. فعلا قطعش میکنم. این هم میذارمش روی همون آتو و اینجا رو برمیگردم که بیام که این قسمت من رو دوربین دوم کلیه مراحل قسمت‌های این بخش رو در واقع ستینگش رو کامل توضیح میدم. فعلا بریم اون یکی هم نصبش بکنیم و توضیحات نهایی اپلیکیشن رو در واقع یه ویدیو جداگانه میذارم یا اینکه آخر هم ویدیو یه توضیح راجع به همه مراحلش میدم. خب اینو فعلا قطعش میکنیم. میریم سراغ نصب دوربین دوم. اول برق رو بگیم وصلش میکنیم. اینجا یک کلیده، بذار من برگردم دوباره، اینجا اسکن رو میزنیم. این رو 3 ثانیه نگرش میداریم. این قسمت دوم رو که در واقع دارم یا با کابل وصله یا با یه وای فای که میگیم آقا با وای فای وصله. امیدوارم ریست نشده بوده. مجدد من ریستش میکنم. میبینی که چشمک زنه. خب وای فای رو دیگه وصلش بکنم که وصله.
میریم سراغ قسمت دوم. باید این رو در واقع هم روشنش بکنیم و این هم نیازی که ریست بشه. با خود کلیدش وصل شد. یه قسمت اینجا داره، میبینی اول به این وصل شدیم که الان چراغش آبی شد. حالا بعد وصل میشیم به این قسمت هم یا دستی نمیتونه اتوماتیک وصل باشه، نیازی که دستی وصلش بکنیم. بزن یه بار کامل اسکنرش رو انجام بده. اگر نتونست میان دستی در واقع وصلش میکنیم. خب دیدیم که اینجا میگه مجدد اسکن کن. این وای فای رو یه بار وصلش میکنیم. Reset succeeded. The system is being restarted. میبینید که داره چراغ چشمک زن. Wait for connection. خب Wait for connection. خب نتونست دستی وصلش میکنیم. Wait for connection. خب وصل شد. Wait for connection. یه بار کامل Please wait. کلن آپدیت میشه. همه اطلاعات دیوایس رو در واقع منتقل میکنه. اونه که کامل نصب شد و ستاپش کامل شد. خب این قسمت میاد میگه که خب اینو در واقع این دستگاه توی کجا قرار میگیره که ما حالا میتونیم همین لیوینگ روم رو انتخاب بکنیم. میتونیم حتی یه دونه جدید اضافه کنیم که بنویسیم اسم میتونیم بهش بدیم، میتونیم همون باشه. یه قسمت اینجا دوباره فریمورکش رو در واقع میگه که باید آپدیت بکنیم. خب آپدیت رو میزنیم، دسترسی رو بهش میدیم. یه بار هم این رو آپدیت میکنیم، یه بار هم یه بار آپدیت رو میزنیم که هر دو تاش آپدیت بشه. فریمورک هر دو تاش. این قسمت رو میبینید که Firmware is being updated. Please do not power off the device. این قسمت رو میبینید که چراغ این یکم آبی شده. این هر دو تا چراغ آبیه. ببینید که تموم شد نصبه. ببینید الان چیزی که فکر کرده ببینید
این کیفیت ورودیشه که قابل تنظیم. ببینیم تو اون یکی مثلا یه دونه داشت که میشد کیفیت رو کم و زیاد کرد، ولی این یکی ظاهرا نداره. به یه بخش گفتگو داره که صدا رفت و برگشت داره میره و این قطعش میکنم. اینجا هم اینو داشت که میتونیم مجدد صدا صحبت بکنیم، صدا بره در واقع صوتش بود. این یکی خب مجدد رفت و برگشت تماس دو طرف هست. من قطعش میکنم، بذارین مجدد یه بار دیگه. این هر دوتاش یه کار انجام میداد، نمیدونم چرا دوتا کلیک براش گذاشتن. اینجا که میتونیم دوربین رو خاموش کنیم، میتونیم عکس بگیریم از در واقع، میتونیم اینجا تایم لپس ویدیو خروجی بگیریم. میبینیم که با این دوتا کلیدم 3 برابر زومه. با این قطعش میکنیم، اینو من کوچیکش میکنم که بقیه تنظیمات رو داخل خود این قسمت ببینیم که ببین الان چیزایی که دیتکت کرده رو این کامل این زیر میاره، این لیست میشه. چون الان هم چیز دیتکت نکرده، بذاریم هم یه چند بار چند تا حرکت بزنم. دیدیم که حالا این یکم اضافه شده. یه بار دیگه برم داخله، میبینیم که هرچی دیتکت میکنه اینجا میتونیم پلی بکنیم تو تاریخ. اینجا درصد شارژش رو زده، وصل رو وای فای. اینجا میتونیم که تصویر رو دو طرف صدا داشته باشیم، میتونیم تصویر رو بزرگش کنیم. این طرف هم که بزنیم در واقع میاد داخل این بخش که باز مجدد این قسمتی که اینجا داشتیم یه دونه زده ویدیو کال، یه دونه کال با وایس افکت. یعنی حتی اینه که بزنیم میتونه که ببینیم یه بار دیگه افکت میده. من قطعش میکنم. اینو قبل یه بار دیگه اینو تستش میکنیم. خب پس تفاوت این دوتا نفهمیده. این با یه افکت صدایی در واقع بهش میده و این همون صدای ریالیه که داریم. این قسمت هم که خب گفتیم که تایم لپس میتونیم ضبط متداوم ویدیو داشته باشیم. خودش اگر که یه چیزی رو دیتکت کنه یه حرکتی رو 10 تا 15 ثانیه قابل تنظیمه که اینجا میتونیم ویدیو رو ضبط بکنه براتون. و اینکه بریم تو قسمت های تنظیمات دوربینش. ما یه استاتوس ایندکتور داریم اینجا که این گفته که ریل تایم فوتیجتون رو میتونه استاپ کنید. خب اینجاست که میتونیم چند ثانیه بذاریم که دو 10 دقیقه 30 دقیقه و 60 دقیقه
گفته که آتو استار خب اینجا برای اینکه ظرفیت باتری رو زیاد استفاده نکنه و باتری زود خاموش نشه، اون تایمای ضبط ویدیوش رو در واقع طولانی نکرده، رو آف. الان ما میتونیم بزنیم رو همین باشه، میتونیم هم نه بزنیم که رو 60 دقیقه مثلا ویدیو رو ضبط کنه. خب اینجوری زودتر SD کارتی که داخل اینجاست پر میشه و همزمان دوباره مجدد رکورد بشه رو قبلی ضبط میشه. ما فعلا اینو دستش نمیزنیم. اینجا هم که میتونه خود دیوایس ها آن آف بکنیم. اینجا میتونیم بهش تایم بدیم برای خاموش روشن شدن. میتونیم بگیم آقا مثلا فلان ساعت. اینجا اول میتونیم بگیم یه بار یا نه، تعداد هر روز یا کاستومایز. ببینید یا نه میتونیم بذاریم رو کاستوم، مثلا روزای هفته رو شروع بکنیم، مثلا فرایدی رو برداریم، ساتردی برداریم، بقیه روزا رو بذاریم که اون عمل رو انجام بده و میتونم فقط بذاریم یک بار این اتفاق بیفته. من میذارم رو هر روز شروع کنه. چه ساعتی؟ ساعت 6 صبح شروع بکنه. خب یه بار دیگه دوباره میذارمش رو هر روز 6 و 35 دقیقه. یک و اینا گذاشتم مثلا روز بتونه هر روز 6 صبح تا 6:45 دقیقه شروع کنه رکورد کردن و دوباره قطع بشه. من فعلا حالا این دوتا رو دوباره پاکش میکنم. فعلا این برش میدارم، این هم برش میدارم. پس اینجا تنظیماتی بود که بتونیم این قسمت میتونیم 1080 کیفیت ویدیو در واقع رزولوشن رنج انتخاب بکنیم، 1080 720 و رو آتو. اینجا میتونیم با ترمارک تاریخ رو در واقع تایم لپسش رو روش بذاریم نذاریم. اینجا میتونیم در واقع VWR که راجعش صحبت کردیم رو اینجا میتونیم آن آف بکنیم. که پیشنهاد میکنم اگر محیط بیرونی و نور آفتاب یا نور شبیه تصویر داریم این روشن باشه که بتونه کیفیت تصویر خوبی خروجی بده. این هم که تصویر رو میتونیم روتیتش بکنیم. بعد میان روی نایت مود که اینجا میتونیم نورمالش رو بزنیم. اینجا میتونه در واقع رو اینفرارد باشه، میتونه هم اتوماتیک باشه که نسبت به تایمی که خودش داره، یعنی روزا تصویر رنگی بهتون بده و تایم شب که شد شب رنگی نداره، سیاسفیدی. این تصویرها رو در واقع سیاسفید بهتون بده. و دیگه چی داره اینجا هم که خب قسمتی چیزایی که لوگایی که می‌بینید برای اینکه اینجا اتوماسیون داره، یعنی میتونیم اینجا بهش بگیم که اگر مثلا این دوربین بخواد یه قطع بشه بر اساس هر اتفاقی قطع بشه یه اتفاق انجام بدیم. اینجا اسمارت فون مثلا اون دوربین کلیک بشه که راحت بتون بگم. اینجا تمام دیوایس رو میبینید که میتونید به هم دیگه وصلش بکنید. مثلا این بیدار بشه، خب الان ویک آپ، چه اتفاقی بیفته؟
مثلا وقتی که در واقع وقتی دوربین بیرونی بیدار شد و یه اتفاق افتاد یه چیزی دیتکت کرد، دوربین داخلی هم روشن بشه. این هم مثلا میذاریم رو پرسون دیتکت. خب میبینی الان وقتی که اون دوربین ویکاپ میکنه و بعد ویکاپ باعث میشه که این دوربین هم در واقع شخص رو دیتکت بکنه. این هم بیرون این از تنظیمات این دوربین میمونه تو تنظیمات این یکی دوربین. این هم بذاریم من برش رو به این یکی وصل بکنم. بذار من یه بار دیگه از اول این قسمت رو توضیح میدم. ببینین این 3 نقطه بالایی که میزنین یعنی اول میان توی خود دوربین، خب بعد میان اینجا اوپن ها میزنین یعنی اینجا. یه بار حالا من اینا میزنم چون الان وای فای وصل نیست. یه بار وای فای وصل میکنم. خب الان وصل شد به دوربین. ببینید که اینجا تنظیمات در واقع اسلایت داره که یه نوری اینجا روشن میشه موقعی که دیتکت میکنه. ببینید نوره که این بالا روشن شد میتونیم من با این خاموشش بکنم. ببینید روشن خاموش. خب یه قسمت داره که میگه زمانی که به وای فای وصله اتوماتیک دیتا رد و بدل کنه استفاده از دیتا. میتونه یه قسمت این پایین داره که یه تایم بهش خواب بدیم و یهش بگیم کی بخوابه کی روشن بشه کی بیدار بشه. یه قسمت این پایین داره که تنظیمات تایم لپس و تنظیمات لنزه و تنظیمات روتیت تصویره که اینا رو همه آنش میکنیم. یه قسمت نایت مود داره که تنظیماتش رو میتونیم روی اتوماتیکال بذاریم. میتونیم هم کلا بذاریم که همیشه روشن باشه که به این اتفاق بیفته. چون دید در شبمون سیاه‌سفیده در واقع بیشتر تصویرامون سیاه‌سفید میشه. این هم میتونیم کامل خاموشش بکنیم که من میزنم رو اتوماتیکال که تا شب شد بره رو اون یکی مودش. و اینکه یه فریم در واقع اسمارت فریم داره که میتونیم دیتکت کنیم یه بخشش رو انتخاب بکنیم از تصویر. یه پاپ آپ ویندوز داره که وقتی میزنیم میاد رو صفحه اصلی خود گوشی. یه قسمت دائم در واقع ریل تایم خروجی رو نشون میده. این قسمت هم میتونید در واقع وقتی پلی میکنه ویدیو رو صداشو قطع بکنه. این در واقع گزینه اول. گزینه دوم یه بخشی داره که مانیتورینگش میگه مثلا میتونیم 24 ساعته باشه. اولا که میتونیم کلا آنش بکنیم، میتونیم مانیتور 24 ساعته بذاریم، میتونیم مثلا تعداد ساعتی که میخوایم مشخص بکنیم که کامل 24 ساعت کار نکنه. این قسمت سنسور تنظیمات سنسورشه که میتونیم 3 لول زیاد، متوسط و کم داره که حساسیت در واقع دوربین رو میشه تنظیم کرد. این قسمت میتونیم یه آلارمی براش تعریف بکنیم که در واقع تا چه فاصله ای رو چیزی که دیتکت میکنه آلارم بهمون بده که میتونیم رو 10 متر مثلا من میذارم و چون فاصله بیشتر از 10 متر رو اگر یه اتفاقی هم توش افتاد بهمون آلارم نمیده. این قسمت هم میتونیم نوع نوتیفیکیشن هم که برای ما ارسال میشه رو بهش مشخص بکنیم و میایم تو گزینه سوم منیج استوریج که اینجا میتونیم
SD کارت رو انتخاب بکنیم که نشون میده الان این کامل SD کارتش پره و یه سری تنظیمات هم داره که اتوماتیک ضبط که میکنه رو ویدیو قبلی دور از آخر شروع میکنه رکورد کردن. اینجا میتونیم SD کارت رو فرمتش بکنیم و اینجا یه قسمت داره که وصل میشه در واقع به سایت خود شیائومی و میتونه نوع در واقع سرویسی که میخوایم ازش بگیریم رو اینجا انتخاب بکنیم. بزنین کامل لود بشه. میبینی یه پلاس داره و یه بیسیک که حالا هزینه‌ش هم هر کدوم انتخاب بکنین هزینه‌ش متفاوته. یه قسمت دیگه پرسونالایز داره در واقع که اینجا میتونیم روشنش بکنم که خب اینجا صدایی که موقعی که دیتکت میکنه میتونه یه صدایی بده که حالا میتونه این باشه میتونم این باشه، حتی میتونیم یه صدایی رکورد کنیم، یعنی رکورد رو میزنیم و میتونیم یه وایس اینجا ضبط بکنیم و اون رو جایگزینه در واقع اینا بکنیم. من فعلا خاموشش میکنم این رو، میریم گزینه‌های بعدیش رو چک میکنیم. خب اینجا اسم خود دیوایسه که میتونیم تغییرش بدیم. اینجا لوکیشنه که میتونیم تعیین بکنیم داخل خونه است یا بیرون خونه. اینجا این قسمت میتونیم در واقع این دیوایس رو شیر کنیم واسه اعضای خانواده‌مون. این قسمت اتوماسیونه که اینجا میتونیم بیایم براش یه سری کنترل تعریف بکنیم. حالا میتونیم دو تا گزینه بدیم، این که الان وقتی این دوربین مثلا دیتکت کرد چه اتفاقی میفته، حالا نوتیفیکیشن بفرسته که خب میفرسته اتوماتیک، میتونه یه کارهای دیگه هم انجام بده. مثلا میذارم که این لامپ رو روشن بکنه، ترن آن، وقتی دیتکت کرد بیاد این لامپ هم روشن بکنه. خب دیگه چی؟ برمیگردیم این هم که آپدیت فریمورکشه، این هم هلپه و خب یه سری تنظیمات اضافی هم اینجا داره. ببین این تنظیمات پسوردش سکوریتیشه که اینجا میتونیم بهش پسورد بدیم. تنظیمات اطلاعات وای فای دیگه این اطلاعات، یه سری اطلاعات راجع به خود نرم افزار رو در واقع سیستماش میگه. اینجا ساعتش رو انتخاب میتونیم بکنیم که مثلا شهر رو انتخاب میکنیم در اون مرکز کشوری رو. من الان از روی ایران برش داشتم روی امارات گذاشته بودمش و این هم که یه شورکات میندازه توی صفحه، کاریش نداریم. این قسمت هم دوباره باز همین رو میگه که یه شورکات در واقع یه دیسپلی شیائومی هوم در واقع روی صفحه پیج هوم پیجت داشته باشه. اینم داشبورد کارت سایز، اصلا باش کار نکردم نمیدونم چیه، نمیدونم تو باش کار نکردم چی کار میکنه. و این قسمت هم کلودشه که میتونیم پامش روشنش کنیم که رو سرور سیو بکنه یا نکنه. از اینجا میتونیم کل دیوایس رو دیلیت بکنیم. این تنظیمات کل این قسمت بود.
یه سری تنظیمات هم اینجا داریم. همونطور که میبینید این یکی نوتیفیکیشن هاست که اینجا نوع در واقع نوتیفیکیشن ها رو میتونیم انتخاب بکنیم. این قسمت پلی بک که رو تایم هایی که ضبط کرده میتونیم اینجا پلی بک داشته باشیم. این قسمت کامل استوریج لوکاله، میتونیم مثلا وصلش بکنیم به یک سیستم سرور نس داخلی. این قسمت هم رو کلودشه و آخرین گزینه هم تایم لپسه که میتونیم تایمش رو مشخص بکنیم. اینجا 1 ساعت، 3 ساعت، 5 ساعت میتونیم انتخاب بکنیم و اینجا یک فیلم برای تایم لپس رکورد بکنیم. این کلیه گزینه هایی بود که داخل اینجا داشت. باز یکی هم که بیایم بیرون، خب تمام در واقع دیوایس هایی که داریم ما به ترتیب سورتش میکنه و دیوایس های دیگه هم که نصب کردیم و باش کار کردیم من تو ویدئوی بعدی براتون میذارم. امیدوارم که خوب توضیح داده باشم براتون و این ویدئو به دردتون بخوره. لطف کنید که با لایک و کامنت و سابسکرایب و زنگوله و انتشار این ویدیو برای دوستانتون من رو حمایت بکنید که سریعتر بتونم رشد بکنم و با انرژی بیشتر ویدیوی بهتر براتون بسازم. مرسی. See you.